در قسمت بعد خواهید دید. من امروز دلیل اصلی مرگ زهره رو برای شما آشکار میکنم. در مورد مجید چیزی فهمیدی؟ بله آقا، من با دوستاش حرف زدم و اونا گفتن که مجید رفته مخدوم آباد. من دیگه شک ندارم، بلکه مطمئن هستم زهره به مرگ طبیعی خودش نمرده، اونو به قتل رسوندن. من برای این حرفم مدرک دارم. دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده، بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. حبیب، ویدیو رو برات فرستادم. قبل از غروب خورشید این ویدیو باید از فقیر گرفته تا وزیر توی گوشیشون ببینن. باید بفهمن چه اتفاقی افتاده. مشترک مورد نظر فعلا در دسترس نمی باشد. لطفاً بلا سر خونه نازل شد. انیس خان زهره رو به قتل رسوند. همون پسره که میخواست باهاش ازدواج کنه دیگه. اونو فریب دادن و خواستن بیاد مخدوم آباد و کشتنش. تو جایگاهتو فراموش کردی؟ تو چی فکر کردی؟ ها؟ تو چی فکر کردی؟ میخوای منو مجازات کنی؟ تو؟ اونم منو؟ بر علیه من داری مدرک پیدا میکنی نه؟ باشه پیدا کن. کار منو راحت میکنی. اصلا من خیر و زنشو کشتم. بگو چی کار میکنی؟ بگو. هیچ کاری نمیتونی. تو هیچ کاری نمیتونی بکنی. من صاحب این مختوم آباد هستم. دلم خواست جون کسی رو میگیرم. دلم خواست کسی رو زنده میذارم. و تو دیگه زیادی داری هر جایی با اون دوربینت پرسه میزنی. من بهتون گفته بودم نه؟ شما با این آدما نمیتونین کاری بکنین. شما میخواین اونا رو زندان بفرستین، اما اون به فکر برنده شدن انتخاباته. میخواد وزیر بشه. نه تنها توی مختوم آباد، بلکه توی همه کشور ریاست کنه. آدمایی مثل من و شما فقط میتونیم حرف بزنیم، دیگه هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. یه چیز دیگه هم از داداش خبر میدیم. تو که ماتم 4 قتل روی ریل راهنو گرفتی، حالا ببین اینجا دریای خون را افتاده و هیچ خبری نداری. تو خیلی ساده ای. از من میشنوی با آقای کوچیک صلح کن. ممکنه اون جون تو ببخشه. این جنگی که تو راه انداختی باید با همسط خودتون باشه. به این حرفا فکر کن.
بلا سر خونه نازل شد. انیس خان زهره رو به قتل رسوند. همون پسره که میخواست باهاش ازدواج کنه دیگه. اونو فریب دادن و خواستن بیاد مخدوم آباد و کشتنش. سلام دوستان عزیز. امروز بعد مدت ها میخوام ویدیو ضبط کنم، اما جای تأسف اینجاست که امروزم مثل همیشه خبر خوبی ندارم که باهاتون به اشتراک بذارم. شما چند روز پیش خبر مرگ زهره دختر داوود خان رو حتما شنیدید، اما شاید اکثرتون اینو نمیدونید که چند روز قبل مرگ اون تاریخ ازدواجشم با پسر وزیر پردیس تعیین شده بود. اما ممکنه چه اتفاقی افتاده باشه؟ اون دختری که ازدواجش یه روز قبل تعیین شده بود اون یهو بمیره. و چه دلیلی داشت که بعد از مرگشونا بی سر و صدا دفن کنن؟ مگه چه رازی بوده که تلاش کردن با زهره یک جا توی قبر دفنش کنن؟ من امروز دلیل اصلی مرگ زهره رو برای شما آشکار میکنم. راستش من صاحب این مختوم آباد هستم. دلم خواست جون کسی رو میگیرم، دلم خواست کسی رو زنده میذارم. هیچ کاری نمیتونی، تو هیچ کاری نمیتونی بکنی. آدمایی مثل من و شما فقط میتونیم حرف بزنیم، دیگه هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. الو؟ سلام، ظفر هستم. بله ظفر، بگو. در مورد مجید چیزی فهمیدی؟ بله آقا، من با دوستاش حرف زدم و اونا گفتن که مجید رفته مخدوم آباد. مخدوم آباد؟ اما چرا اونجا رفته؟ آقا من اینو نمیدونم، اما همه میدونن که دختر داوود خان زهره اون مجیدو خیلی دوست داره. به نظر من که رفته دیدن اونا. که اینطور؟ در ضمن آقا، از وقتی که رفته اونجا کلن گوشیش خاموشه و با کسی حرف نزده. آقا من داوود خان و پسرشو خیلی خوب میشناسم. اگه اون رفته باشه مخدوم آباد پس تو دردسر بزرگی بیفته، حتی ممکنه جونش در خطر باشه. به نظر من رفتن اون به اونجا اشتباه خیلی بزرگی بوده. آره تو هم درست میگی. اما آقا اینو حتما شنیدید که چند روز پیش دختر داوود خان زهره از این دنیا رفته. شما مردم مخدوم آبادو نمیشناسین. اونجا اگه دختر و پسری رو با هم ببینن براشون خیلی خطرناکه. تازه زهره که دختر داوود خان بوده. اونجا حتی بردن اسم ناموس داوود خانم گناه داداش. باشه، در این مورد چیز دیگه ای فهمیدی حتما بهم بگو. چشم، حتما آقا. ممکنه این آخرین ویدیوم باشه. من نمیدونم که بعد از این ویدیو برای من چه اتفاقی میافته. زنده میمونم یا کشته میشم. اما برای من مهم نیست. مسئولیت من اینه که واقعیت رو برای شما برسونم. از اینکه مثل بترسم و زندگی کنم بهترینه که به خاطر واقعیت جونم رو از دست بدم. شاید توی تقدیر من کشته شدن باشه و خونم وسیله انصاف بشه. من امروز میخوام واقعیت اون چهرهایی رو براتون آشکار کنم که شکار ظلمشون ما مردم مخدوم آباد بودیم، اما الان دخترشون و عروسشون و بقیه آدمای دیگه هم شکار ظلم اونا شدن. من دیگه شک ندارم.
بلکه مطمئن هستم زهره به مرگ طبیعی خودش نمرده. اونو به قتل رسوندن و شاید مجید رو هم اونجا صدا زدن و کشتنش، وگرنه تا الان باید می اومد. ساجد، تو یه جوری قرار ملاقات با داوود خان جور کن. باید حتما اونو ببینم. شما چی دارید میگید؟ میخواید برید اونجا و اون آدما رو ببینید؟ اصلا میدونید اونا چطور آدمایی هستن و چقدر قدرتمندن؟ میدونی که جنگ ما همیشه با آدمی قدرتمند بوده و هست. اونان که از قدرتشون سوء استفاده میکنن و زندگی بقیه رو زهرمار میکنن. اما خانم، تو این پرونده ما توسط رسانه ها هر کاری بتونیم انجام میدیم، نه اینکه اونجا بریم و باهاشون دعوا را بندازیم. من که نمیرم باهاش دعوا را بندازم. من فقط میرم واسه فوت دخترش بهش تسلیت بگم و برگردم. همین. مردم شما رو میشناسن، پس شما اونجا برید و هر چیزی بهش بگید اون فوری دلیلشو میفهمه. هرچی بفهمه مهم نیست. من احساس میکنم منم یه جورایی مقصر مرگ اون دختر هستم. من به این راحتی نمیتونم مرگ اون دختر معصوم رو فراموش کنم. خانم یه بار دیگه هم فکر کنید. برای انصاف دادن به زهره ما گزینه‌های دیگه‌ای هم داریم. وکلای ما هستن، مؤسسات دیگه‌ای هم هستن و خیلی از حقوق بشر هستن که میتونن تو این پرونده بهمون کمک کنن. فعلا نباید چنین قدمی برداریم که مشکلاتمون از این بیشتر بشه. همین الانش هم چشم خیلیا بهمون هست. و در ضمن تا وقتی اون آدمی که به آقا اشعر حمله کرده دستگیر نشده، شما هم باید مراقب باشید. فعلا با اجازه. منم با همین فکر اینجا آمده بودم ماهین. فکر میکردم تو نگرانمی. اما این از توهم من بوده. تو یه بار دیگه منو ول کردی و سر کارت رفتی. کارتو به من ترجیح دادی. همیشه این کارو انجام میدی. به نظر میرسه داری به هم یادآوری میکنی که برای تو همیشه کارت توی اولویتت قرار داره. اشعر لطفاً الان نرو. هنوزم جونت تو خطره. رفتنت درست نیست. لازم نیست نگران من باشی. من هیچیم نمیشه. دیگه دشمنم و خودم شناختمش. مشترک مورد نظر فعلا در دسترس نمی باشد. الو. سلام علیکم خانم جان، حالتون چطوره؟ بله سلام علیکم عمو غلام، من خوبم. اشعر کجاست؟ اومده خونه دیگه مگه نه؟ آقا اشعر؟ بله همینجا خونه است. ایشون از برگشته بودن. خیلی وقته باش تماس میگیرم اما گوشیش خاموشه. گوشیو بهش میدی لطفا؟ گوشی من واسه کاری اومدم بیرون. خونه رفتم باهاتون تماس میگیرم. عمو غلام لطفا راست بگید، اشعر الان خونه هست یا نه؟ بله خانم جان، مگه من تا حالا بهتون دروغ گفتم؟ ایشون خونه هستن. پس چرا گوشیو بهش نمیدین؟ شما نگران نباشین، من چند قدم از خونه دورم. همین که رسیدم دوباره تماس میگیرم. خیلی خوب، من منتظرم. چشم خانم.
آقا اشهر، چه خبر شده عمو غلام؟ مگه چی شده که نمیتونید صبر کنید؟ آقا موضوع مهمی رو میخواستم بهتون بگم. مگه نمیدونید یکی قصد داشته منو بکشه؟ تیر خوردم، درد دارم، اما شما؟ آخه موضوع طوریه که اگه نگم خب بگید دیگه. خانم جان تماس گرفته، میخواد با شما حرف بزنه. خب باهاش حرف بزنید دیگه. عمو غلام، اون همسر منه، کی باهاش حرف بزنم و کی باهاش حرف نزنم خودم میدونم. شما نمیخواد نگران این موضوع باشید. من به خانم جان گفتم که چند دقیقه دیگه تماس میگیرم. لطفاً از اینجا برید. به چی نگاه میکنید؟ برید دیگه. چشم آقا، باشه میرم. اصلا نمیخواد نگران باشی دختر گلم. نمیذارم هیچ کس اذیتت کنه. تو وقتی که من زندم نمیخواد نگران چیزی باشی. سعی کن حال ما رو بفهمی اسهل خانم. آمدی بود باز دور هم دیگه جمع میشی، ولی اگه تو اینجا بمونی آقا کوچیک هممونو میکشه. دختر خواهش میکنم بود. تازه زفرم که توی شهره اون میاد پیشت. تو اصلا نگران نباش، ولی الان حتما باید بری. بهت التماس میکنم از اینجا برو دخترم. نمیرم خب، نمیرم. خواهش میکنم. عمو داره راست میگه حسن. نگه اینجا بمونی جون همتون در خطره. من بهت قول میدم شرایط که بهتر شد خودم برات میگردونم اینجا، ولی الان باید بریم. خدایا بچه ما به تو سپردم. بیا تو. عسل، دیر وقت شده، تو هنوز نخوابیدی؟ تلاش میکردم بخوابم اما خوابم نمیومد. فکر کردم شما هم بیدار باشین. که اینطور. بیا بشین، بیا. چی شده؟ میخوای چیزی بهم بگی؟ نگه تو دلمون حرفی بمونه خیلی اذیتمون میکنه. هرچی میخوای بگی بگو، راحت باش. من خیلی دلتنگ مامان بابامم. احساس میکنم دیگه نمیتونم ببینمشون. اصل من اگر میتونستم تو رو ببرم پیششون
یه دقیقه هم معطل نمی کردم. اما چیکار کنم؟ از دست منم کاری بر نمیاد. آره میدونم، اگه میتونستین حتما منو پیششون میبردین. من از این ناراحتم که شما هم کاری از دستتون بر نمیاد. اصل تو دختر یه مادر شجاع هستی، مادری که نذاشته دخترشو به خاطر زور و اجبار جامعه عروس کنن. حتی تو رو از خودش دور کرده، مثل کوه محکم جلوی زور وایستاده. انقدر شجاع که حتی منم به پاش نمیرسم. منم دختر دارم، میدونم برای یه مادر چقدر سخته دخترش ازش دور باشه. تو هم باید مثل مادرت با همه ی مشکلاتی که تو زندگی هست با شجاعت برخورد کنی. آبجی فقط یه بار ازشون خبر بگیرین تا بدونم مامان بابام خوبن یا نه. آره، اونا خوبن. ممنون. الان دیگه راحت میتونی بری بخوابی. من برای این حرفم مدرک دارم. دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده، بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. اون آدم ظالم به پیشونی خواهرش شلیک کرده که اون دختر جرجا فوت شده و همه این حادثه جلوی خود داوود خان توی خونه شخصی خودش اتفاق افتاده. من نمیدونم که به زهره انصافی داده میشه یا نه، اما نمیخوام این قتلم مثل بقیه قتلای روی ریل راهن توسط خانواده داوود خان مخفی بشه و روش سرپوش گذاشته بشه. هر اتفاقی افتاد واقعا بد شد. نباید این اتفاق می افتاد، اما حالا که افتاده به جز صبور بودن دیگه هیچ راهی نداریم. همونقدر که تو اونو دوست داشتی منم دخترم رو دوست داشتم. دخترم بود، با ناز بزرگش کردم. یه عمر زحمت کشیدم. به هر خواسته خوب یا بدش نگفتم. با وجود نخواستنم بازم گذاشتم بری دانشگاه و درس بخونه، اما برعکس اون چی کار کرد؟ اعتبار منو زیر سوال بود. آبروی ما رو توی همه ی شهر با خاک یکسان کرد. 4 سال با یه پسر غریبه بوده. یه پدر با غیرت چطور میتونه اینو تحمل کنه که دختر جوونش با یه پسر غریبه قول و قرار بذاره؟
نه خیر، اون اشتباه کرده بود، اشتباه خیلی بزرگ. اون کاری که انیس کرد، اگه اونه میکرد پس من میکردم، هرچند که دوست داشتمش. به هر حال الان دیگه سودی نداره، هرچی میخواست بشه شد. خدا اون دنیاشو خوب کنه. سنم هر اتفاقی که اون روز توی اون خونه افتاد نباید ازش مردم بیرون خبردار بشن، چون تاثیر مستقیمش روی شهرت انیس خان میتونه بیافته، روی انتخابات میتونه بیافته، روی منبرمون میتونه بیافته. من اون رویایی که برای انیس خان داشتم ممکنه همش نابود بشه و من نمیذارم اینطوری بشه. هرچی میخواست بشه شد. الان تو به عنوان مادر زهره، نه بلکه به عنوان مادر انیس خان باید زندگی تو بگذرونی. یالا آفرین، دیگه به خودت بیا. برای دخترمون دعا میکنیم. آمین. خدا بهت صبر بده. الله اکبر، الله اکبر. عمو جان، همین که الطاف خان پاشو توی مختوم آباد گذاشت، روزای بعد شما شروع شد. دیگه نه مقاومت تو رو میتونه نجات بده و نه راه حل دیگه ای. همشو دونه دونه ازت میگیرم. نمیذارم دیگه هیچی برات باقی بمونه. من به روح خان بابام قسم خورده بودم تا وقتی انتقام کشته شدنشون نگیرم سر مزارشون نمیرم. حبیب، ویدیو رو برات فرستادم. قبل از غروب خورشید این ویدیو باید از فقیر گرفته تا وزیر توی گوشیشون ببینن. باید بفهمن چه اتفاقی افتاده. پاسخ سوالات خود را در قسمت بعدی ببینید.